بارون زائر تو بیابونه، این قطره ها راهی شدن دریا. چه خوب قسمت چه که بین راه همراه شیم با یوسف زهرا. بارون زائر تو بیابونه، این قطره ها راهی شدن دریا. چه خوب قسمت شب که بین راه همراه شیم با یوسف زهرا. زیارتی که باطنش شکوه عزم شیعه هاست، نمایش هر ساله لشکر مخلص خداست. عاشقونیه که برید از همه دنیا و اربعین توی کربلاست. اما من جا موندم، خیلی تنها موندم. بازم من جا موندم آقا، خیلی تنها موندم آقا. من جا موندم. مبهوت احساس تو تصویرم، این عشقاش خیلی میارزه. پیاده راه افتاده تو جاده، با اینکه دست و پاش میلرزه. هر کسی هر جور بلده عرض ارادت میکنه، پای پیاده تا حرم قصد زیارت میکنه. از حال موکبا نپرس، هر کی هر چی داره آورد و قسمت میکنه. جاءت بقافلة الدموع إليك، تسعى الألوف نحو مثواك. هذا عليل ذاك مسكين، الكل يرجو نور لقياك. حسين نهديك السلام، بوركت يا خير إمام. للناس مصباح الهدى نورا، وأفزعت الظلام. توك شيخ والصغير، نادوك في طول المسير. حسين يا ابن فاطمة نحوك يا نعم الأمير. وأنا لما أسعى لك وحدي أنعى. وأنا لما أسعى لك وحدي أنعى، لك وحدي أنعى. مبهوت احساس تو تصویرم، این عشق ها خیلی میارزه. یاد راه افتاده تو جاده، با این که دست و پاش میلرزه. هر کسی هر جور بلده عرض ارادت، هر کسی هر جور بلده عرض ارادت میکنه. پای پیاده تا حرم قصد زیارت میکنه.
از حال موکبا نپرس. هر کی هر چی داره آورد و قسمت میکنه. اما من جا موندم، خیلی تنها موندم، خیلی تنها موندم. آقا من جا موندم، خیلی تنها موندم. آقا من جا موندم. آقا من جا موندم. عاشقونی که برید از همه دنیا، 40 توی کربلاست. اما من